عمه شما چرا با احمد حرف نمیزنین؟ رفتار اون با من... دخترم، مرد بدون دلیل بدرفتاری نمیکنه. اون که دیوونه نیست نه؟ که الکی رو دست بلند کنه و کتکت بزنه. آخه تقصیر من چیه؟ یه چیزی رو به یاد داشته باش. زن همیشه به خاطر زبون لعنتیش کتک میخوره. یعنی دارین میگین که من زبون درازی میکنم و اینکه تربیتم مشکل دارم؟ اینو که نمیتونم. ولی شوهرت یه آدم صاف و ساده است. اونو نتونستی توی مشتت بگیری. آخه من چی کار کنم؟ من چطور اعتمادشو به دست بیارم؟ راستشو اگه بخوای، مرد اگه یه بار سر لج بیفته به این راحتی ها کوتاه نمیاد. عمه جون، لطفاً یه کاری کنین با بابام حرف بزنم. عمه اون به خاطر شما خیلی نگران بود. فقط یه بار باش حرف بزنم تا خیالش راحت بشه. عمه جون، شما هرچی بگین بیچونو چرا قبول میکنم. بذاریم با مامان بابام حرف بزنم. حرفام باشون خیلی مهمه. خواهش میکنم. احمد منو به شدت منع کرده. حالا خودت میدونی و اون شوهرت. دیگه محض رضای خدا این گریه و زاریت هم تموم کن. بیا بریم آشپزخونه. آشپزخونه خیلی کثیفه. همه جا خیلی به هم ریخته است. گرد و خاک همه جا رو گرفته. با من بیا. دختر مگه نشنیدی چی گفتم؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.